اون دین اسلامی که خدا نازل کرده و اون دین اسلامی که مسلمان ها داره زمین تا آسمان فرقه. ببین یک دوایی که دکتر به شما میده، میگین دوا برای مثلا شکم دردی خوبه، اون دوای اصلی رو شما نمیخری، یک دوای جعلی به اون اسم درست میکنی. خب اون اگر شکم شما رو معالجه نکنه، اون دوای مشکل اون دوا نیست، اون مشکل خود شماست که رفتی دوای جعلی خریدی. مسلمان ها دین را عوض کردن بعد از پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم. مسلمان ها اونطوری که پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمود که بعد از من از قرآن و اهل بیت علیهم السلام اطاعت بکنید و اتباع بکنید، اون کار را نکردن. اون را زیر پا کردن، از پیش خود خلیفه درست کردن، از پیش خود خلافت درست کردن، از پیش خود فقه درست کردن، از پیش خود فتوا درست کردن، نماز را تغییر دادن، روزه را تغییر دادن، احکام حکومت را تغییر دادن، تمام چیز را تغییر دادن. نماز، روزه، وضو، جهاد، احکام حکومتداری، احکام اجتماعی، احکام خمس، زکات، همه چیز را عوض کردن. مانند این که یک دکتر به شما نسخه بدهد که شما سرما خوردی، خب این نسخه را ببر حتما خوب میشی، شما اون دوا را نخر، شما برو یک دوای قلابی دیگر، همه چیز تغییر کرده، همه اون را بخر بعد بگو چرا من خوب نشدم. خب مسلمانان این کار را کردن. امروز اسلام یعنی نکبت، امروز اسلام یعنی سرفگندگی، یعنی اسلام امروز یعنی یک چیزی که اگر به او عمل بکنی یعنی طالبان، داعش درست میشه. هر کشوری که میخواد احکام اسلام را جاری بکنه، ببین چی کار میشه؟ طالبان، داعش. خب پس چیه؟ پس این گناه اسلام نیست. مسلمان ها اصلا بر اسلام به اسم مسلمان ها اسلامشان اسلام قلابیه، همونطوری که خود حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم فرمودن که امت من بعد از من به 73 فرقه تقسیم میشوند، همه اینا جهنمی هستند سوای یک فرقه. خب اینایی که جهنمی هستند، اینا اگر دین اینا مشکلات اینا را حل نکنن، دین اینا باعث مشکلات دنیوی و اخروی اینا بشود، خب چه عجب، هیچ تعجبی نیست، باید همچنین باشه. درست شد آقای عسکری؟ اجازه میدین که من یک نیم دقیقه دیگه وقت شما را بگیرم؟ بفرمایید. من یک نتیجه کوتاه از این سخنان شما گرفتم و دارم که امو ثابت میشه پس که این 3 تا خنزیر بدتر از شیطان بودن دیگه، که امت اسلام 1400-500 سال به بیراهه صف دادن و گناه تمام امت اسلام به بدتر از شیطان ابوبکر خنزیر، عمر خنزیر، ممنون برادر عزیز.